درود فراوان بر شما دوستان کتاب. در شبکه‌های اجتماعی دیدم تعریف و تمجید زیادی از کتاب نیمه تاریک وجود شده. بعد از خوندن این کتاب گفتم یک نقد و بررسی و همچنین توضیح داشته باشم برای این کتاب، شاید برای بعضیا مفید بشه. اسم اصلی این کتاب Dark Side of the Light Chasers که خانم دبی فورد اینو نوشته و به فارسی هم به نیمه تاریک وجود ترجمه شد. این کتاب بر اساس نظریه سایه کارل یونگ، روانشناس معروف سوئیسی است. آقای یونگ شاگرد فروید بوده، روانشناس معروف، و مدتی با ایشون همکاری داشته، اما به علت اختلاف نظری که بین اونها به وجود اومده از ایشون جدا شده. یکی از تحقیقاتی که یونگ بر روی اون متمرکز بوده درباره ضمیر ناخودآگاه یا ضمیر ناهوشیار هستش که به انگلیسی unconscious نامیده میشه. من فکر کردم که قبل از اینکه کتاب رو توضیح بدم یک توضیح مختصری در رابطه با همین ضمیر ناخودآگاه بدم تا بحث کتاب بیشتر روشن بشه. ضمیر ناخودآگاه یا ناهوشیار با استعاره‌های مختلفی بیان شده. استعاره و یا تشبیه یعنی اینکه ما یک مفهومی رو با یک چیزی تشبیه میکنیم برای اینکه بتونیم اون رو خوب نشون بدیم و یک موضوعی رو ساده بکنیم. به طور مثال وقتی بگیم یک فلانی شیره، یعنی خصوصیات شجاعت شیر رو داره و اصولا تشبیهات یا استعارهات زیاد در زندگی ما استفاده میشه. به طور مثال میگیم زندگی یک بازیه، یعنی میخوام یک مفهومی رو بتونیم خوب شرح بدیم. برای ضمیر ناخودآگاه هم همین تشبیهات شده و همین استعاره استفاده شده. به طور مثال من چند تا از این تشبیهات یا استعارهایی که در رابطه با ضمیر ناخودآگاه انجام شده رو خدمتتون میگم برای اینکه این مفهوم ضمیر ناخودآگاه روشن‌تر بشه. به طور مثال ضمیر ناخودآگاه رو گفتن کودک درون، یا بعضیا گفتن غول درون، یا جالبتر که بودا اونو به فیل تشبیه کرده. تمام این تشبیهات به خاطر این هستش که ما بتونیم این مفهوم رو خوب درک بکنیم. هر کدوم از این استعاره ها قسمتی از خصوصیات ضمیر ناخودآگاه رو برای ما مشخص میکنن. به طور مثال وقتی میگیم کودک، برای اینکه خصوصیاتی که کودک داره این ضمیر ناخودآگاه هم داره. یکی اینکه قدرت قضاوت نداره، یعنی اگر به یک کودکی بگین 2 به اضافه 2 میشود 7، بعد یک هفته بعد هم ازش بپرسیم 2 به اضافه 2 چند میشه، میگه 7. یعنی از خودش هیچ قضاوتی نداره. ضمیر ناخودآگاه هم از خودش قضاوتی نداره، هر چی شما بگین همونو قبول میکنه. بگین آدم پولداری هستم، قبول میکنه. بگین آدم فقیری هستم، قبول میکنه. بگین آدم خوشبختی هستم، قبول میکنه. بگین آدم بدشانسی هستم، هم قبول میکنه. چرا به غول تشبیه کرده؟ برای اینکه قدرت زیادی داره و دانشمندان معتقدن که بیش از 90% از رفتار ما رو ضمیر ناخودآگاه مشخص میکنه. یعنی ما بیش از 90% کارها رو اصلا بر روی اون فکر نمی کنیم. نمونه بارزش رانندگی. این همه کار انجام میدیم، دنده عوض میکنیم، ترمز میگیریم، راهنما میزنیم، اصلا هیچ کدوم از اینا رو فکر نمیکنیم. خیلی از خریدهای ما هم از روی فکر نیست. راه رفتنمون، بسیاری از کارهایی که میکنیم، سلام علیک کردنمون، همه اینها به طور خودکار انجام میشه. حالا برای مطالعه بیشتر یک کتابی هست به نام Thinking Fast and Slow
مال دانیل کانمن هستش که کتاب بسیار علمی و بر اساس تحقیقات امپریکال شکل گرفته که اونجا این میاد اونو به سیستم 1 و سیستم 2 تقسیم بندی میکنه. بودا اونو به فیل تشبیه کرده که این خیلی به دلم نشسته و خیلی خوشم اومد که این تشبیه و این استعاره خیلی به نظر من به جا هستش. خصوصیاتی که فیل داره خیلی از این خصوصیات رو زمینه ناخودآگاه هم داره. به طور مثال اگر از شما بپرسن که فیل قدرتش بیشتره یا فیل سوار یا فیلبان، کدومش نقش تعیین کننده رو دارن، کدومش تصمیم گیرنده هستن، به طور معمول میگیم که خب فیل سوار دیگه، معلومه دیگه، این مشخص میکنه فیل کجا بره، همونجوری که یک راننده مشخص میکنه ماشین کجا بره. اما داستان برعکس هستش و فیل تعیین کننده است و اگر فیل واقعا نخواد یه راهی رو بره، فیل سوار هیچ کار است. بنابراین فیل سوار میاد فیل رو قانع میکنه که این راه رو بره. خصوصیت دیگه ای که فیل داره برای خودم جالبه، این که فیل رو از بچگی با یه طناب نازکی به یه جایی میبندن، به یه جایی میخ میکنن و چون بچه هست نمیتونه اون طناب باریک رو پاره بکنه و میمونه دیگه. وقتی که تنومند شد، بزرگم شد، قدرتمندم شد، جالبه با همون طناب نازک اونو به یه جایی میخ میکنن. خصوصیت زمین ناخودآگاه هم دقیقا همینه. اگر احساس بکنه نمیتونه، واقعا نمیتونه. اگر احساس بکنه میتونه و باهوشه، واقعا هم فرد باهوش میشه. خب این یه مختصری بود در رابطه با زمین ناخودآگاه. حالا بریم سراغ کتاب. این کتاب همونجوری که گفتیم بر اساس نظریه سایه یونگ شکل گرفت. سایه چیه؟ سایه همون خصوصیات منفی فیله. یعنی فیل ما که حالا بحث به سن شما 20 سال، 30 سال، 40 سال، 50 سال، 60 سال در واقع سن داره، چیزایی رو یاد گرفته، چیزایی رو باور کرده که ما اونو در واقع با عنوان خصوصیات فیل میشناسیم. اما سایه همون خصوصیات فیله، اما منفیش. خب فیل خصوصیات مثبت هم داره دیگه. خب اینجا خصوصیات مثبت کار نداره چون باید خوشبالشه دیگه. میگه فلانی خوش ذاته، یعنی اون در واقع فیلش خوش ذاته دیگه. فلانی لبخند داره و خوشحاله، یعنی فیلش بهش میگه که همه چی آرومه، من چقدر خوشبختم. پس اون قسمت مثبتش کار نداره. خب خیلی هم خوبه. اما مشکلی که درست میکنه سایه قسمت منفی خصوصیات فیله. پس به طور اگر بخوایم خلاصه یه خطی از این کتاب داشته باشیم، این که ما چگونه خصوصیات منفی این فیل رو که به ضرر ما اونا رو اول شناسایی بکنیم، بعد بتونیم این خصوصیاتش رو عوض بکنیم. خب پس قسمت اول این که ما باید این سایه رو بشناسیم، خصوصیات منفی این فیل رو بشناسیم. خب خیلی هم راحت نیست چون ما اصلا دوست نداریم یا فیل ما اصلا دوست نداره خصوصیات منفیش شناخته بشه و اتفاقا اگر به طور اتفاقی یه نفر به ما بگه مثلا ترسو هستی یا خسیس هستی یا بی سواد هستی، خیلی هم به ما بر میخوره و هزار تا دلیل میاریم که نه، من بی سواد نیستم، من ترسو نیستم و خیلی وقتها به دروغ سعی میکنیم چیزایی رو بگیم که ثابت بکنیم که نه اینجوری نیست و خیلی وقتا دست به تعریف و تمجید از خودمون میزنیم و میدونیم که در واقع داریم دروغ میگیم، اما این کار رو انجام میدیم. و این فیل تا اونجایی که ممکنه زیر بار نمیره و اصلا وحشت میکنه که کسی اون رو زیر سوال ببره و خصوصیات منفی اون رو بشناسه. بنابراین به طرق مختلف سعی میکنه که اصلا اونو نفی بکنه و اصلا در پی شناخت اون نیست.
یک درجه بلوغی میخواد که فرد به اون درجه برسه که من میخوام نقاط ضعف خودم رو بشناسم و به اون پی ببرم. حالا یک صداقت و یک مشتاقی خاصی میخواد که فرد به این مرحله برسه که در پی پیدا کردن خصوصیات منفی فیلش بشه. این کتاب سعی کرده روش‌هایی رو پیشنهاد بده که بر اساس اون بشود سایه رو شناخت یا خصوصیات منفی این فیل رو شناخت. من سعی کردم اینا رو دسته بندی بکنم برای اینکه واضح‌تر و مشخص‌تر بشه. در 5 دسته اینو سعی کردم خلاصه بکنم. خب روش‌های شناخت سایه یا روش‌های شناخت خصوصیات منفی این فیل. 1. اینکه ما بیایم از دیگران بازخورد دریافت کنیم، یعنی از دیگران بخوایم که این خصوصیات منفی رو به ما بگن. افرادی که دور و بر ما هستن، افراد خانواده، دوستان که ما رو سالها میشناسن، بیان بگن که به طور مثال 3 تا از خصوصیات منفی و 3 تا از خصوصیات مثبت رو ما ازشون بخوایم که به ما بگن. البته افراد سعی میکنن این کار رو نکنن، چون فکر میکنن ممکنه پیوند دوستی اونها و صمیمیت اونها به هم بخوره، سعی میکنن پنهان بکنن. اما خب میشه در واقع از اونها تقاضا کرد که خودمون میخوایم چنین کاری رو بکنیم و از این طریق بشه خصوصیات منفی که ما خودمون نمیدونیم اونا رو بشناسیم. روش دومی که من فهمیدم اینه که کنکاش در زندگی روزانه‌مون بکنیم و از خودمون سوال بکنیم چرا مثلا من الان ناراحتم؟ چرا حالم خوب نیست؟ چرا نسبت به این موضوع استرس و اضطراب دارم؟ چرا دیروز نسبت به حرف به طور مثال همکارم انقدر عصبانی شدم؟ چرا فلانی اون توهین کرد از کوره در رفتم؟ چرا فلان روز اومدم انقدر از خودم تعریف و تمجید کردم؟ اینها میتونه سرنخهایی باشه که ما از اون طریق بفهمیم که خصوصیات سایه ما، خصوصیات فیل ما چیه، یا اون سایه قسمت پنهانش چیه. یعنی اگر داریم از خودمون تعریف میکنیم یا از چیزی بسیار ناراحتیم، ممکنه اون جزء سایه باشه. مورد دیگه در رابطه با کنکاش در زندگی روزانه اینه که ما ببینیم کجا فرافکنی میکنیم. فرافکنی یعنی نسبت دادن خصوصیات بد یا خوبمون به دیگران. به طور مثال وقتی میگیم کافر همه رو به کیش خیش پندارد، یعنی خصوصیات منفی خودش رو تعمیم میده به دیگران. یا مثبت هم میتونه باشه، به طور مثال میگن که تو خودت خوبی که همه رو خوب میدونی. مورد دیگه‌ای که میشه گفت در زندگی روزانه ببینیم کجا پیش داوری میکنیم. پیش داوری کردن ها، توصیه کردن ها، نصیحت کردن ها، اینا هم میتونه سرنخهایی باشه که ما رو به سایه برسونه. سومین روشی که پیشنهاد میکنه کتاب این که ما ببینیم نسبت به چه خصوصیات منفی که اگر به ما نسبت بدن خیلی حساسیت داریم، از کوره در میریم، عصبانی میشیم. و این کتاب خودش میاد یه لیست بلند بالایی از خصوصیات منفی رو لیست میکنه که حالا در تصویر میتونید ببینید، مثل ترسو، خسیس، ولخرج، بیسواد، فقیر، کودن و غیره. میگه اینا رو نگاه کنید، اگر این خصوصیات رو به شما نسبت بدن، که اگر روزنامه بیاد اونو به شما نسبت بده، شما از کوره در میرین، خیلی عصبانی میشین. میگه این در واقع نشون میده که نسبت به اون حساس هستین و دوست ندارین این باشه، بنابراین ممکنه سایه شما باشه و بعد دارین اونو پنهان میکنین. مورد دیگه تمسخر دیگران. گفتیم مسخره کردن دیگران هم میتونه یه سرنخی باشه. ما در فرهنگمون میگیم که اگر کسی رو مسخره بکنی خدا سرت میاره. حالا بر اساس تئوری
سایه یونگ میفهمیم که اگر کسی رو مسخره میکنیم احتمالا خصوصیات رو داریم، نه اینکه خدا سر ما بیاره، اصلا ما خودمون الان بالقوه اینو داریم، بالاخره یه جایی اینو بروز میدیم. برای این مسخره کردن میتونه یک گزینه‌ای باشه که ما روش حساس باشیم، ممکنه در پی پنهانسازی سایه خودمون باشه. موضوع دیگه‌ای که کتاب بهش پرداخته مدیتیشن هم روشی هستش که ما میتونیم از این طریق سایه خودمون رو کشف بکنیم. مدیتیشن خب روش‌های مختلفی داره، همشون میخوان اینو بگن که یک جای ساکتی متمرکز بشیم، به هیچی فکر نکنیم، به افکار خودمون نگاه کنیم، به عنوان اینکه فیلم داریم نگاه میکنیم، خودمون رو جدا کنیم از افکارمون و مشاهده کننده افکارمون و مشاهده کننده کارهای خودمون باشیم. در مجموع مدیتیشن هم در کشف سایه خیلی مؤثر هستش و هم در اصلاح رفتار فیل، هم در تغییر اون خیلی نقش خوبی داره. به همین خاطر میگه مدیتیشن دروازه‌ای هستش به ضمیر ناخودآگاه. از این طریق میتونیم وارد بشیم به ضمیر ناخودآگاه و هم اونو بشناسیم و هم اون رو تغییر بدیم. خب پس 5 تا روش رو گفتیم، سریع نام ببرم. یکی این که بازخورد از دیگران، کنکاش در زندگی روزانه. سوم اینکه حساسیت نسبت به بعضی از خصوصیات منفی. چهارمی مسخره کردن و پنجمی هم مدیتیشن. حالا تا اینجا رسیدیم به اینکه ما روش هایی رو پیدا کردیم که سایه خودمون رو شناختیم. خب مرحله بعدی مرحله پذیرشه، یعنی باید بپذیریم. مرحله پذیرش مرحله بسیار سختی هستش. همونجوری که گفتم ما اصلا قبول نمی کنیم دارای این خصوصیات هستیم و برای ما وحشتناکه که به اون قسمت بپردازیم و اون قسمت رو قبول بکنیم. یک موردی رو از خودم بگم. یک کتابی هست به نام پسرک، موشکور، روباه و اسب، نوشته چارلی مکسی. دیالوگی سر میگیره بین پسرک و اسب. پسرک میپرسه قدرتمندترین لحظه زندگیت کی بود؟ اسب میگه وقتی که جرأت کردم ضعف‌هایم را نشان بدهم. خب جرأت زیادی میخواد و اینکه فرد بپذیره و اونو قبول بکنه. ما از کودکی میام یه تصویر، یه منیت از خودمون درست میکنیم و خیلی برام سخته که این منیت رو بشکنیم و سعی میکنیم به هر طریقی شده اونو حفظ بکنیم و شکستن اون خیلی برامون مشکله، اما لازمه. این کتاب یه داستانی رو نقل میکنه. در سال 1957 در تایلند میخواستن مجسمه گلی بودا رو جابجا بکنن. یکی از این راهبه ها متوجه میشه یه درد کوچیکی در مجسمه پیدا شده. نگران میشه و دستور توقف میده و خودش میره بررسی میکنه، با چراغ قوه نگاه میکنه، میبینه که درونش خیلی درخشنده و نورانیه. کم بیشتر میشکافه، میبینه که درونش طلای نابه. همه در واقع موانع رو کنار میزنه، خشت‌ها رو کنار میزنه، میبینه که بله مجسمه طلایی بودا. داستان این بوده ظاهراً که چند صد سال پیش لشکر برمه حمله میکنه به تایلند. راهبه‌ها برای اینکه این مجسمه رو نجات بدن اینو با گل میپوشونن و دشمنان هم دیدن که گلیه، باش کار نداشتن، رفتن. تمام راهبه‌ها هم کشته شدن. کسی خبر نداشت که اینو مجسمه طلایی رو با گل پوشوندن و همینجوری مونده تا اینکه الان این درس پیدا شده و اونا فهمیدن که این مجسمه طلایی. این داستان برای این گفت اگر ما بتونیم ترک بدیم این منیت خودمون رو، این ترک بدیم این سایه خودمون رو، داخل اون
خیلی میتونه نورانی و درخشان باشه برای ما و ما در زندگی خیلی از بزرگان اینو میبینیم. داستان معروف آشنایی مولوی با شمس و از بین بردن منیت اون رو حتما میدونید و مولوی در یک شعری میگه من کسی در ناکسی دریافتم، یعنی که من موقعی که ناکس شدم، هیچ شدم، در واقع همه چیز شدم. در مرحله اول در پذیرش این که ما واقعا خودمون رو قضاوت نکنیم، خودمون رو به عنوان یک کودک معصوم حتی تلقی بکنیم که ما این خصوصیاتی که منفی که داریم، این خصوصیات الان فکر میکنیم منفیه، اما در کل زندگی ما نقش مثبتی رو بازی کرده و نباید اونو به صورت منفرد و جدا نگاه کرد. و این مثال از خودم میدانم که اگر شما خال را بر صورت یک زیباروی به صورت منفرد و جدا نگاه بکنین اصلا قشنگ نیست، بلکه زشت هم هست. اما این خال در مجموع در صورت یک زیباروی نقش خوبی رو ایفا میکنه. بخواد بگه این خصوصیات منفی که ما داریم در مجموع نقش خوبی رو ایفا کرده. به طور مثال اگر فرد بگه اگر من یه خصوصیات منفی که دارم خسیس بودنه، یا خواهم خسیس بودن خیلی به نفع من شده، تا حالا خیلی پول جمع کردم، استقلال مالی به دست آوردم، آینده من تکمیله. یا اگر فردی خجالتی بودن و اجتماعی نبودن رو به عنوان یه خصوصیات سایه خودش شناخته، تا همین باعث شده محقق خیلی خوبی بشه، چون در اجتماع نبوده، رفته دنبال تحقیق و فرد دانشمندی شده. اما اگه قبول نکنیم، بیایم تظاهر بکنیم و بگیم نه چه این چیزی نیست، اون در واقع سایه قوی تر میشه و بر ما مسلط میشه. به طور مثال اگر در کودکی به یه نفر گفتن فقیری خیلی بهش برخورده، رفته توی اون قسمت سایه‌اش مونده، سعی میکنه به هر طریقی شده آب و آتیش بزنه، پول جمع کنه، ماشین گرون قیمتی بخره یا ساعت گرون قیمتی بخره که در واقع تظاهر بکنه که من فرد ثروتمندی هستم. در مسئله پوز عالی و جیب خالی از همینجا میاد که فرد تمام تلاش میکنه که پوز بده که من اون نیستم، یعنی خصوصیات منفی خودش رو پنهان میکنه و اون سایه رو پنهان میکنه. گفتیم سایه فیل ما دوست داره که این خصوصیات رو مخفی نگه داشته. یا فردی اگر بچگی یه نفر بهش گفته بی سوادی یا تحصیلات عالیه نداری، سعی میکنه که به هر طریقی شده مدرک جمع کنه، لیسانس، فوق لیسانس، دکترا بگیره، برای اینکه نشون بده که فرد باسواد داره، که اصلا مثلا درس رو دوست نداره، اصلا علاقهش نیست، علاقهش به چیز دیگه است، اما علایق خودش رو فدا میکنه برای اینکه ثابت بکنه به دیگران که من فرد تحصیل کرده ای هستم. بنابراین شناخت این سایه میتونه ما رو آزاد بکنه و میتونه قدرت درونمون رو به طرفی که ما دلمون میخواد جهت بدیم، نه اینکه بخوایم به دیگران ثابت بکنیم که یه چیز دیگه هستیم. قسمت پایانی کتاب به این بحث داره که حالا ما شناختیم، فکر کنیم پذیرش هم کردیم این سایه رو، حالا باید اونا رو تغییر بدیم. تغییر در جهت این هستش که دوباره زندگی خودمون تعریف بکنیم، مأموریت خودمون تعریف بکنیم، برای چی اومدیم این دنیا، آمدنم برای چی بود، و به طور مثال این سوال مطرح کنیم اگر 1 سال از عمرت فقط باقی مانده باشه، دوست داری چه کارهایی بکنی؟ بخواد شما رو سمت و سو به سویی که شما اون علایق ذاتی خودتون رو پیدا بکنین، اینکه به چی چیزی واقعا علاقه‌مندین و چی چیزی رو واقعا دوست دارین، آرمان و آرزوهاتون چیه، ایدئال شما چیه. حالا بیایم اونا رو تبدیل بکنیم به اهداف و برنامه‌ریزی بلند مدت، میان مدت و کوتاه مدت، در کنار اون برنامه‌ریزی روزانه، هفتگی و ماهانه داشته باشیم تا از اون طریق بتونیم با سایه‌ای که کشف کردیم، حالا میدونیم که مشکل ما چیه، حالا سعی میکنیم که با مدیتیشن، با رفتن به درون و تصور کردن این که ما
در این جایگاهی که دلمون میخواد هستیم سعی بکنیم که اون سایه رو تغییر بدیم، یا به عبارت دیگر نظر فیل رو تغییر بدیم که اون مسیر سابقش رو دست بکشه و بیاد مسیری که ما دلمون میخواد. راستش این قسمت کتاب به نظر من کمی ضعیف بوده. البته شاید نویسنده احساس کرده که نمیتونه زیاد توضیح بده، چون احتمالاً کتاب حجم میشد، سعی کرد اینا رو مختصر بگه. اما خب بذار من یه مقداری اضافه بکنم بر این بحث. اینکه رسالت ما در زندگی چیه، مأموریت ما چیه. اولین مرحله در برنامه‌ریزی استراتژیک بیان رسالت و یا مأموریت است. به انگلیسی میشه میشن. یعنی هر شرکتی، هر سازمانی باید فلسفه وجودی خودش رو بیان بکنه. من اصلا برای چی اومدم؟ میدونیم که فلسفه وجودی یا رسالت دانشگاه با بیمارستان با شرکت تولیدی فرق میکنه. هر کدوم از اینا رسالت خاصی دارن، برای یه چیز خاصی به وجود اومدن. به طور مثال بیمارستان برای ارائه خدمات درمانی به وجود اومد، مثلا دانشگاه برای آموزش و پژوهش در سطوح عالی به وجود اومده. مأموریت اینا اینه. پس همونجوری که هر سازمانی، هر مؤسسه‌ای برای برنامه‌ریزی خودش، برنامه‌ریزی استراتژی خودش باید مأموریت خودش مشخص بکنه، هر انسانی هم باید این کار بکنه. من برای چی اومدم این دنیا؟ آمدنم برای چی بود؟ مولوی شعری داره میگه هر کسی را بهر کاری ساختند، مهر آن را یا میل آن را در دلش انداختند. یعنی مهمترین کار یک انسان به نظر من اینه که ببینه خدا مهر چه کاری رو در دلش انداخت و اونو پیدا بکنه. وقتی اونو پیدا کرد دیگه کار بسیار راحت میشه و زندگی خیلی بهش خوش میگذره و اصلا فکر نمیکنه که داره کاری انجام میده و فکر میکنه که دائما داره تفریح میکنه. به ادیسون گفتن که شما چرا انقدر کار میکنین، روزی 17-18 ساعت کار میکنین؟ گفت کی گفت من دارم کار میکنم؟ من دارم تفریح میکنم. اینجا کار با تفریح کردن کاملا یکسان میشه. 2 تا کتاب هست من میتونم معرفی بکنم که کمک میکنه به شما. یک کتابی هست به نام مدیریت بر خود، یه نویسنده آمریکایی به نام هیروم اسمیت نوشته. این کتاب خیلی مورد علاقه من هست. یه خلاصه از اون رو تهیه کردم، توی همین برنامه ها گذاشتم در دوره کرونا. بعد یه کتاب دیگه هست به نام معنادرمانی یا لوگوتراپی که این کتابم خیلی کتاب خوبیه. بحثش اینه که ما بیام فراتر از لذت جویی حرکت بکنیم که بتونیم زندگی خیلی خوبی داشته باشیم، با معنایی داشته باشیم، وگرنه به پوچی میرسیم. یک سخن حکیمانه‌ای هم نیچه داره در این رابطه، میگه اگر چرایی زندگی خودت رو پیدا بکنی با هر چگونگی اون خواهی ساخت. این کتاب هیروم اسمیت، خود اسم اصلی کتاب واست ماتر موسته که حالا مترجمین میان مفهوم اون رو گرفتن و ترجمه کردن مدیریت بر خود. این کتاب دبی فورد هم که گفتیم نیمه تاریک وجودم، در واقع اون معنی لغوی عنوان نیست، برداشت مترجم بود که با این عنوان میتونه بهترین مفهوم رو برسونه. یه جمله‌ای بگم تموم بکنم این قسمت بحث رو. این کتاب مدیریت بر خود یه جمله‌ای داره میگه اگر شما چیزی که دوست دارید به دنبال اون برین، 2 چیز بزرگ نصیبتون میشه. یک توانایی بالا، موفقیت بالا که اصلا فکر نمی‌کردین اینقدر توانا باشین، همینجوری که ادیسون رو از مدرسه اخراج کردن گفتن فرد کودنی هست. و 2 رضایت، یعنی راضی بودن از زندگی. دومی به نظر من خیلی مهمتره. اگر فردی بتونه بر پایان عمر خودش بگه که من هر کاری دوست داشتم انجام بدم و دیگه هیچ آرزویی ندارم. خب خلاصه بکنیم این کتاب رو. این کتاب پس در مجموع کارش این بود که سایه رو بشناسیم، روش‌های معرفی کرده،
و اینکه چگونه میتونیم با شناخت اون و تغییر دادن سایه بتونیم زندگی خودمون رو بهتر بکنیم و یک آشتی بین عقل و فیلمون بدیم، بتونیم به توانایی بیشتری دست پیدا بکنیم. اما قسمت آخری نظر خودم رو هم در رابطه با این کتاب بگم. خصوصیت خوب این کتاب اینه که تشویق میکنه افراد رو که خصوصیات منفی فیل خودشون رو بشناسن و مشتاق باشن به این شناخت، نترسن و اینکه سعی بکنن اونا رو تغییر بدن. کاستیایی که این کتاب به نظر من داره، یکی اینکه بعضی جا خیلی خلاصه رد شده، توضیح نداده. قسمت اول و قسمت پایانی این توضیحات به نظر من میتونست بیشتر و بهتر باشه. میگم شاید نویسنده نمیخواست کتابش حجیم بشه. و دوم این که بعضی چیزایی که اینجا گفته خیلی مطلق گرایی کرده. گفته اگر از خصوصیات منفی بدتون میاد اونو دارین یا مسخره میکنین، اون خصوصیات رو دارین، حتما اینو دارین. بخواست ثابت بکنه که هر فردی وقتی از یه چیزی، از یه خصوصیاتی بدش میاد یا کسی رو مسخره کرده حتما داره. اما به نظر من خود یونگ اینو نگفته. یونگ گفتش که اینا میتونن مظنونین باشن، یعنی ما شک بکنیم که اینا میتونن سایه ما باشن که ما داریم با این کار اونا رو پنهان میکنیم. مورد دیگه این که این کتاب یک کمی ساده سازانه برخورد کرده که اگر شما سایه رو شناختین قدرتش از بین میره و میتونین حالا به طریقی مدیتیشن اونو در واقع تبدیل بکنین به خصوصیات خوب. در نظر من اینقدر ساده نیست. مدیتیشن یکی از راهاشه، اما اینکه به راحتی عوض بشه نیست. اصلا این فیل زبون نفهمه. همونجوری گفتن کودک، شما به یک کودکی 2 بار 3 بار یه چیزی بگین گوش نمیده، یه بار میگی بازم هم کار خودش میکنه. بنابراین نباید انتظار داشته باشیم ما بفهمیم و پذیرش بکنیم این خصوصیات از بین میره. نه، میمونه. اگر تو بپذیریم بازم سعی میکنیم به طریقی فیل وسوسه میکنه که بله دیگران اشتباه میکنن، تو اصلا این نداری و بعد از مدتی اصلا یادمون میره که چه این خصوصیاتی داشتیم، اصلا در فکر اون نیستیم که اینو درست بکنیم. بنابراین تمام قدرت و تلاش فیل این هستش که این کار رو بکنه و فیل 24 ساعته بیداره. این زمین ناخودآگاه ما حتی در موقع خواب فعالتره. بنابراین خیلی سعی میکنه، تلاش میکنه که هرچی شما بگین، هرچی دلیل منطقی براش بیارین قبول نمیکنه و کار خودشون میکنه. روش های زیادی وجود داره برای شناخت سایه وجود داره که این کتاب معرفی نکرده، مثل تحلیل خواب، مثل روانکاوی. اینا هم روش هایی هستن که از اون طریق میشه سایه رو شناخت. این که ما این کتاب رو داریم میخونیم، حالا بعد به سن ما 20 سال، 30 سال، 40 سال، 50 سال، 60 سال داشته باشیم، دیگه این خصوصیات و این باورها رفته تو وجود ما. این نیستش که به این سادگی بشه خارج بشه و با چند بار گفتن اون در واقع دست برداره از خودش. گفتیم مثل کودک هستش که به کودک 1 2 بار 3 بارم بگی، با منطق و دلیلم بگی، باز کار خودش میکنه. فیلم همینه، به راحتی دست بردار نیست و خیلی کوشش و تلاش میخواد که اون نظرش برگردونید. به نظر من 2 تا روش عمده وجود داره، من خودم تجربه کردم. یه روش برای اینکه مسیر فیل عوض بکنی این که ما ضربه هایی بزنیم، ضربه های کوچیک اما مستمر، یعنی سیگنال هایی وارد بکنیم کوچیک، مستمر، همیشگی، و این فیل بتونه نظرش عوض بشه، یواش یواش برگرده. یه روش دیگه هم روش خیلی ضربه محکم و شوکه کننده. روش اول خودم تجربه کردم این بود که من واقعا از سوار شدن هواپیما میترسیدم، خیلی وحشت میکردم. یه روز اومدم گفتم ببین تو نباید بترسی دیگه،
هواپیما خیلی ایمن‌تر از ماشین اتومبیله، اما خب فیل قبول نمیکنه. مگه نمیدونستم اینو؟ خب خیلی هم خوب میدونستم. دیدم نه، قبول کن نیست، اصلا نمیپذیره و همچنان وحشت و استرس داره. خب خیلی از افراد میشناسم که این ترس رو دارن، خیلی اصلا سوار نمیشن یا بعضیا اگه مجبور بشن سوار بشن استرس زیادی رو تحمل میکنن. همین هفته گذشته یه سمینار آموزشی داشتم، یکی از شرکت کنندگان که مهندس بوده میگفته که من خیلی میترسم و هر باری که سوار هواپیما میشم چند سال عمرم کوتاه میشه. بعد اومدم چیکار کردم؟ سعی کردم که با تکرار در واقع این سیگنال‌های کوچیک رو وارد بکنم، چون ضمیر ناخودآگاه یا فیل اصلا تکرار براش مفهوم نداره، هر دفعه رو یک سیگنال جدید تلقی میکنه و من سعی کردم که اینو به شکل‌های مختلفی سیگنال‌ها رو وارد بکنم در جای مختلف. حالا در دانشگاه جای دیگه سعی میکردم این مسئله به میون بیارم که هواپیما خیلی ایمن‌تر هستش و استناد میکردم به آمار که آمارهای مختلف نشون میده در همه کشورها هواپیما نسبت به اتومبیل خیلی ایمن‌تر هستش. سعی کردم که به طرق مختلف اینو یادآور بشم و بعد از مدتی کاملا از بین رفت و دیگه من سوار شدن هواپیما هیچ وحشتی ندارم. روش دوم این که شما یک ضربه شوکه کننده ای رو وارد بکنین به این فیل و این ضربه انقدر غیر منتظره باشه که باعث تغییر مسیر فیل بشه یا باعث بشه که فیل تغییر عقیده بده. من از اون تونلی که سیتی اسکن و MRI میگیرن وحشت میکردم. خب خیلی از افراد الان اصلا این کار میکنن، اینقدر تعداد این افراد زیاد شده که الان تونل MRI رو به صورت ایستاده طراحی کردن که فرد وارد اون تونل نشه، یا بعد قرط خواب آور میدن، فرد میخوابه اونو وارد این تونل سیتی اسکن یا MRI میکنن. خب منم میترسیدم. چند مدت پیش من باید یه MRI میدادم، سیتی اسکن میدادم، دیدم خیلی وحشت کردم نسبت به این مسئله و سعی میکردم که عقب بندازم و این فهمیدم که این فیل من خیلی داره مقاومت میکنه. یه شب سحرگاه بیدار شدم، دیدم که باز استرس منو فرا گرفته که این MRI خطرناکه، این سیتی اسکن خطرناکه. خیلی ناراحت شدم، خیلی یعنی در حد این بود که اشکم در اومد. بعد ناراحتی رفتم خوابیدم. یعنی شوک بزرگی بود، از تو دیگه بعیده بخوای از این چیزا بترسی. خودم سرزنش کردم و ناراحت شدم و با ناراحتی خاصی رفتم خوابیدم. نیم ساعت بعد بیدار شدم، دیدم کاملا تمام ترس و استرس من از این تونل سیتی اسکن کاملا از بین رفته و هیچ گونه ترسی رو در واقع در من به وجود نیامد. خود خانم دبی فورد هم زندگیش بر اثر یک شوک تغییر پیدا کرد. او در کتابش می‌نویسه از زنی که روبروی خود در آینه می‌دیدم وحشت کردم. هیچ نمی‌دانستم او کیست. به گمانم نخستین بار بود که او را می‌دیدم. خسته و ترسان دست به تلفن بردم و تقاضای کمک کردم. از آن پس زندگیم به شدت دگرگون شد. خب امیدوارم که از این مباحث استفاده کرده باشین. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.